سلام، من علیرضا هستم با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد روتر OS Users and Services صحبت کنیم. منظور از یوزرز اینجا همون یوزری که باهاش به روترمون ما وصل میشیم که روترمون رو مدیریت کنیم، مشابه یوزر ادمینی که تا الان داشتیم ازش استفاده میکردیم. و منظور از سرویسز یا همون IP سرویسز هم روشایی که ما از اونها استفاده میکنیم تا به روترمون وصل بشیم. ما تا الان از وین باکس استفاده کردیم، از محیط وب یا وب فیگ استفاده کردیم، از تلنت و SSH هم استفاده کردیم که روترمون رو کانفیگ کنیم. حالا میخوایم ببینیم چجوری میتونیم این روش‌ها رو مدیریت کنیم، دسترسی‌ها رو تا حدی که نیاز باشه محدود کنیم و از این طریق روترمون رو امن‌تر کنیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اونو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. اگر ما بیایم از قسمت سیستمز روی گزینه یوزرز کلیک کنیم و بریم توی تب گروپس، به ما گروه هایی که یک یوزر میتونه عضو اونها باشه رو نشون میده. یک یوزر باید مسلما عضو یک گروهی باشه. 3 تا گروه دیفالت اینجا وجود داره که ما اون 3 تا گروه رو میتونیم اینجا ببینیم. گروه های فول، رید و رایت هستن. گروه هایی که خود میکروتیک اینها رو ایجاد کرده. همچنین شما میتونین اگر خواستین گروه مد نظر خودتون رو بسازین و پرمیشن ها رو متناسب با نیاز خودتون به اعضای اون گروه بدین. حالا یه صحبت خیلی کوتاهی من در مورد این گروه‌های پیش‌فرض انجام بدم. گروه فول همه دسترسی‌ها رو داره، اما گروه رایت تنها تفاوت کوچیکی که با گروه فول داره اینه که میتونه همه کار انجام بده، اما دسترسی پالیسی رو نداره. دسترسی پالیسی منظورش اینه که نمیتونه یوزر جدیدی بسازه و یا یوزرها رو حذف کنه یا پسوردشون رو عوض کنه. یوزر رید هم همه اون کارهایی که یوزر رایت میتونه انجام بده رو داره، فقط به صورت ریدانلی، یعنی هیچ چیزی رو نمیتونه کم و زیاد کنه و یا ویرایش کنه. پس ما کاری که اول میخوایم انجام بدیم، اگر نیاز داشته باشیم باید یا گروه مد نظر خودمون رو بسازیم و یا اینکه یکی از این 3 تا گروه رو انتخاب کنیم برای یوزر جدیدی که میخوایم ایجاد کنیم. برای ساختن یوزرمون هم کافیه بریم داخل همون پنجره تو تب یوزرز. یوزر پیشفرض ادمین هست، عضو گروه فول هم هستش. حالا شما میتونید یوزر دیگه ای رو بسازین که توصیه میشه این کار رو انجام بدین. علاوه سکیوریتی هم خیلی بهتره، چون شما وقتی که یوزر ادمین رو داشته باشین همه میدونن که یوزر پیشفرض میکروتیک ادمینه و متاسفانه اکثر افراد همین یوزر رو عوضش نمیکنن، دیزیبلش نمیکنن. اگر فردی هکری بتونه به یوزر دسترسی داشته باشه میتونه به روتر شما دسترسی پیدا کنه. به عنوان نمونه ما اومدیم یوزر علیرضا رو اینجا ساختیم و عضو گروه فول هم قرارش دادیم. یه فیلدی داره که علاوه امنیتی میتونه کمکتون کنه، اون هم فیلد الاود ادرس هست. یعنی شما میتونین مشخص کنین که این یوزر از یک سری IP ادرس های خاصی میتونه فقط لاگین کنه و از هر IP ادرسی نمیتونه لاگین کنه. اینجا شما میتونین یک یا چند تا IP ادرس و یا سابنت رو وارد کنین. یه نکته ای رو من همینجا بگم، یوزرها تو میکروتیک برخلاف خیلی از سیستم عامل‌ها کیس سنسیتیون. یعنی شما اگر علیرضا رو با A بزرگ تایپ کنین، حتما باید موقعی هم که میخواین لاگین کنین با A بزرگ تایپ کنین، وگرنه از شما ایراد میگیره. یه آزمایش داریم ما اینجا، از ما خواسته که یه یوزر جدید بسازیم، بیایم اونو عضو یه گروهی قرار بدیم که ما اینجا از همون گروه فول استفاده میکنیم. با استفاده از این یوزر به روترمون وصل بشیم. بعد از اونم بیایم یوزر ادمین رو دیزیبلش کنیم که گفتیم یه بست پرکتیسی هستش از لحاظ امنیت. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من به روتر میکروتیکم وصل میشم، میام از سیستمز گزینه یوزرز رو انتخاب میکنم. پنجره یوزر لیست برای من باز میشه، میرم تو تب گروپس. گروپ های مختلف رو اینجا به من داده. اگه من فول باز کنم میبینم همه دسترسی ها حالا غیر از دودو داره. در مورد دود الان ما اینجا صحبت نمی کنیم، اما یوزری مثل رایت این قسمت پالیسی رو نداره. تو قسمت پالیسی نوشته روش نگهداری موسوم نیست، منیج یوزر پالیسیز، یعنی که نمیتونه یوزری بسازه، یوزری حذف کنه و یا اینکه پسورد رو ریست کنه. یوزر رید هم همین دسترسی قبلی رو داشتش، دسترسی پالیسی رو که مثل رایت نداره. مهمترین دسترسی که ازش گرفته شده دسترسی رایته که نمیتونه چیزی رو ادیت کنه مسلما. میریم تو تب یوزرز، یه یوزر ایجاد میکنم، اسمشو میذارم علیرضا. این یوزر رو میام عضو گروه فول قرارش میدم. تو قسمت الاود ادرس من میام میگم این از رنج 192.168.2.0/24 میتونه وصل شه. اگر میخواستم خاص در بنویسم میتونستم اینجا بنویسم از یه تک آی پی، مثلا 192.168.2.2 یه همچین حالتی میتونستم بنویسم و اینو حذفش کنم.
هر جا این دکمه فلش بالا فلش پایین رو دیدین شما توی میکروتیک میتونین فیلدهای یعنی چند تا فیلد اضافه کنین. پس من میام اینجا 192.168.20/24 رو مشخص میکنم. میگه پسوردش رو ست کن. من فعلا همون 123 میذارم. پس یوزر شد علیرضا با ای بزرگ. از این رنج هم فقط میتونه دسترسی داشته باشه. اوکی میکنم اینو. حالا میام دوباره وین باکس رو باز میکنم. اینجا وین باکس رو که این دفعه باز کردم میام یوزر رو علیرضا تایپ میکنم. نگاه کنید من اگه اینو علیرضا با ای کوچیک تایپ کنم از من خطا میگیره رانگ یوزر من پسورد. حالا من همینو میام ایشو بزرگ میکنم، مجدد وصل میشم. تونستم به روترم وصل بشم. من یه مقدار زوم میکنم که بزرگ راحت تر ببینم. حالا که دسترسیم از طریق یوزر جدید برقرار شد، من این یوزر قبلی رو با خاطر اینکه امنیتم یه مقدار بالاتر بره میام چیکار میکنم؟ دیزیبل میکنم. البته به شما توصیه میکنم که پسورد 123 ست نکنید مثل چیزی که من الان انجام دادم. من فقط به خاطر راحتی تو محیط آموزشی هستش این کار رو انجام دادم. یه تبی اینجا داریم، تب اکتیو کانکشنز. شما میتونید از اینجا ببینید چه یوزرهایی الان لاگین هستن. مثلا اگه یه روتری دارین که شما کسای مختلفی بهش وصل میشن و بخواید ببینین چه کسایی الان رو اون روتر لاگین هستن، میتونین اینجا اینو داشته باشین. فقط یه نکته من بگم، وقتی شما نیو ترمینال رو باز میکنین توی میکروتیک میاد اینجا برای شما با همون یوزرتون نشون میده که شما مثلا از طریق تلنت هم وصل شدین. پس اگه وصل شدین دیدین که اینجا شما رو چند بار لیست کرده، نگران نباشین. ممکنه همون توی وین باکس خودتون شما چند تا نیو ترمینال باز کرده باشین و اینجا به خاطر همون شما رو چند بار لیست کرده باشه. از قسمت آی پی هم میتونید ببینید که از چه آی پی این یوزر وصل شده. این همه 192.168.22 آی پی پی سی من هستش. این قسمت دیگه که تو روتر میکروتیک داره سرویس های مختلفی همون آی پی سرویسز هستش. در مورد اینها مختصر صحبت کردیم. دیدیم که ما میتونیم از طریق تلنت، SSH، وبفیگ و وین باکس به روترمون وصل بشیم. اگر ما بیایم از منوی آی پی گزینه سرویسز رو انتخاب کنیم، یه پنجره برای ما باز میشه که این روش‌های دسترسی رو میگه. با یک سری از اینها آشنا شدیم، یه سریاشون برامون ممکنه جدید باشه. دو تا گزینه اول API و API SSL هستن. ما وقتی که از طریق وین باکس وصل میشیم و یا تلنت میکنیم، یه انسانه که داره با یه ماشین که همون روتر باشه صحبت میکنه. اما اگر شما یه کدی بنویسین، یه برنامه‌ای داشته باشین، برنامه‌نویسی کنین و از طریق اون بخواین روتر رو کانفیگ کنین و یا تنظیماتی رو روتر انجام بدین، میتونین از API ها استفاده کنین. استفاده از API ها مخصوصا زمانی که شما یه شبکه خیلی بزرگی دارین، مثل شبکه یک ISP که ممکنه چند صد تا دیوایس میکروتیک داشته باشه، میتونه خیلی مفید باشه. اون موقع شما میتونید با استفاده از برنامه‌نویسی و اتوماسیون، نتورک اتوماسیون، خیلی کارها رو به صورت خودکار انجام بدین. مثلا برنامه میتونه به تک تک روترهای تو شبکه شما وصل بشه و ببینه اگر نسخهشون آپدیت نیست اونها رو آپدیت کنه. این کار اگه قرار بود یه انسان بشینه انجام بده، ممکنه وقت خیلی زیادی ازش گرفته بشه با توجه به اندازه نتورک شما. روش دیگه دسترسی FTP هست. شما میتونین یه سری فایل ها رو از طریق FTP از روترتون دانلود کنین و یا روی اون آپلود کنین. روش های بعدی تلنت و SSH رو با هم دیگه دیدیم، تستشون کردیم. با وین باکس و وبفیگ هم آشنا هستین. یه گزینه دیگه هم اینجا داره www-ssl نوشته. این موقعی هست که شما میخواین به صورت سکیور وصل بشین به روترتون که احتیاج دارین یه سرتیفیکیت داشته باشین. البته این گزینه تو API SSL هم داشتین که حالا بحث ما تو این دوره نیستش. یه سری بست پرکتیس داریم برای اینکه روترمون رو یه مقدار امن‌تر کنیم. ما اگر سرویسی رو تو روترمون استفاده نمی‌کنیم تو این قسمت آی پی سرویس، بهتره اون رو دیزیبل کنیم. مثلا من شبکه‌ای دارم که میدونم که تو از API ها استفاده نمی‌کنم، از محیط وبفیگ استفاده نمی‌کنم، تلنت و FTP هم استفاده نمی‌کنم. پس بهتره بیام اینجا اون سرویس ها رو کلا دیزیبلشون کنم که اینجوری احتمالی که من از طریق این سرویس ها هک بشم و مشکلی برام پیش بیاد کاهش پیدا میکنه. اگر از سرویسی استفاده میکنم، من این امکانو دارم که بیام محدودیت ایجاد کنم. بیام بگم اگر من به عنوان مثال اینجا از SSH و وین باکس میخوام استفاده کنم، بیام بگم این سرویس ها فقط از IP ادرس های خاصی قابل استفاده باشن.
مثلا تو شبکه من میدونم که سیستم من آی پیش هستن 92.168.2.2 و منم که از طریق این آی پی میخوام SSH بزنم و یا از طریق وین باکس وصل بشم به روترم و کسی دیگه ای نباید اجازه داشته باشه. توی فیلد اویلیبل فرام که حالا با هم میبینیمش میتونیم اینو ست کنیم. کار دیگه ای که من میتونم انجام بدم که امنیت روترم رو بالا ببرم اینه که بیام پورت های پیشفرض رو عوض کنم. به عنوان مثال پورت پیشفرض وین باکس 8291 هست. حالا بعدا میریم میبینیم که پورت پیشفرض رو نوشته. من میتونم بیام پورت پیشفرض اینو عوضش کنم، یه پورت پیشفرض دیگه ای بذارم، اینجوری احتمال این که هک بشم کمتر میشه. چون خیلی از سیستم ها هستن که این سیستم ها آلوده شدن به بدافزار، اصطلاحاً میگن زامبی شدن و اون برنامه از روی اون سیستم ها بدون که حتی کاربر اون سیستم آگاهی داشته باشه شروع میکنه به یک سری از آدرس های آی پی حمله کردن و همیشه فاز ابتداییش هم اینه که یوزرنیم پسورد های زیادی رو تست میکنه تا بتونه با اون سیستم لاگین کنه. روی تجهیزات میکروتیک یوزری که پیش‌فرض هست ادمینه، خیلی موقع این چک میشه. اگه کسی هم بخواد از طریق وین باکس وصل بشه به روتر شما، مسلماً پورت 8291 پورت پیش‌فرض هستش، اگر روی اون باشین کار رو براش آسان‌تر کردیم. به عنوان نمونه روی این شکل نگاه کنید. این یه روتر بوده که روش آدرس پابلیک وجود داشته. اگر نگاه کنید از یه آی پی که 284.62.140 باشه از طریق تلنت بارها سعی شده با یوزرهای متفاوت، یوزر روت، یوزر ادمین و با پسوردهای متفاوت به این روتر لاگین بشه. اما اگر سرویس تلنت دیزیبل شده بود، اون هکر حتی اگر یوزرنیم پسورد رو میداشت، اون برنامه‌ای که هکر نوشته نمیتونست به هیچ وجه وارد روتر شما بشه، حداقل از طریق این پروتکل. یه آزمایش اینجا داریم که از ما خواسته که روترمون رو از طریق وب بهش دسترسی پیدا کنیم، یعنی همون محیط وب فیک. بعد از اینکه دسترسی پیدا کردیم بیایم از طریق وین باکس وصل بشیم به روترمون، بیایم سرویس www رو تو IP سرویسز دیزیبل کنیم، بعدش دوباره بروزرمون رفرش کنیم ببینیم میتونیم دوباره به روترمون دسترسی داشته باشیم یا نه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من مرورگرم رو باز میکنم، از طریق مرورگرم به روترم وصل میشم، مثلا 92.168.2.1. یوزرم شد علیرضا، پسوردم شد 123. به روترم وصل شدم، این محیط وب فیک. من الان میتونم وصل بشم، مشکلی هم ندارم. بریم از طریق خود همین محیط سرویس www رو دیزیبل کنم. من میرم تو آی پی، تو قسمت سرویسز همه اینها انیبل هستن. من میتونم اینو دیزیبلش کنم، اینو دیزیبل کنم، FTP رو دیزیبل کنم، تلنت رو دیزیبل کنم، www و www.SSL رو هم دیزیبل کنم. فقط بذارم SSH و وین باکس برای من باشه. میتونم بیام روی SSH هم اینجا تو قسمت available فرام ست کنم، بگیم که فقط از طریق 92.168.2.2 قابل دسترس باشه. اینو اپلای کنم و اوکی کنم. اگه نگاه کنیم فیلد available فرام برای من پر شد. همین کار رو از طریق محیط وین باکس هم میتونم انجام بدم. بریم محیط وین باکس. توی وین باکس هم میام آی پی سرویسز، کارهایی که تو وب فیک انجام دادم اینجا هم اگه نگاه کنین اعمال شده. برای وین باکس هم میام اینجا پورت پیشفرض رو عوض میکنم، میذارم 8794. تو قسمت available فرامم اینجا میام مینویسم مثلا 92.168.2.2. اینها امنیت منو یه مقدار افزایش میده. حالا اتفاقی که میفته، من اگه بخوام از طریق وین باکس مجدد وصل بشم به روترم باید حتما این شماره پورت رو وارد کنم. قبلش بریم چیزی که آزمایش از ما خواسته بود رو انجام بدیم. دوباره بریم سراغ مرورگرمون. من میام دوباره تو این محیط وبم وب فیک، اینجا روی رفرش کلیک میکنم ببینم برای من میاره یا نه. نوشته unable to connect، یعنی من الان دیگه از طریق محیط وب فیک به روترم نمیتونم وصل بشم. پس چیزی که آزمایش از ما خواسته بود و با هم دیگه انجام دادیم. دوباره بریم تو محیط وین باکس. اینجا اگه نگاه کنیم من پورت وین باکس رو عوض کردم، گفتم 8794. پورت پیشفرضش هم بود 8291. من اگه مجدد بخوام به روترم وصل بشم الان، نگاه کنیم من اینجا هیچ شماره پورتی نزدم.
وقتی هیچ شماره پورتی نمیزنم خودش میاد اتومات از همون شماره پورت TCP 8291 استفاده میکنه. کانکت نمیشه، تو کانکتینگ میمونه. من اما اگه بیام اینجا شماره پورتی که اینجا وارد کردم 8794 یه 2 نقطه بزنم 8794 رو تایپ کنم، این بار تونستم از طریق وین باکس به روترم وصل بشم. من این پنجره قبلی رو میبندم، تو این پنجره میام زوم میکنم که اینو داشته باشم. اما پورت پیشفرض SSH که 22 بود و من عوض نکردم، یعنی با همون پورت قبلی میتونیم بهش SSH بزنیم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.